که تمام جوانان بیهوده‌گردی نکنن و اقلا به یک کسب آواره شوند. من به جوانان گفتنی هستم که بیاین، این هنر همه را سربلند میکند. من این کرته را در طول 3 ماه بافتیم با یاردم شاگردانم. 2-3 نفر که آنها نیز مرا دستگیری کردند برای بافتن چنین پیراهن کلان. البته اشتباه شده بود وقتی که من جایی که شاگردانم کمی که خطگی کرده بودن آنجا رو میکشدن، آنها حتی که گریه کردن که معلمه هم بافتیم شما کشده. خیلی هاش بود، وزنی هاش بود در وقتی بافتن. تقریبا 3 مترش از پرتاف ها بود. تقریبا به 2 مترش به ریسمان های وی آفریده شد و این 600 سامانی مبلغ صرف شده است.